آغاز منور شدن عارف به نور غیبین، چون یکی حس در روش بگشاد بند، ما بقی حسا همه مبدل شوند. چون یکی حس غیر محسوسات دید، گشت غیبی بر همه حسها پدید. چون زجو جست از گله گوسفند، پس پیاپی جمله زانسو بر جهند. گوسفندان حواست را بران، در چرا از اخرج المرعا چران. تا در آنجا سنبل و نسرین چرند، تا به گلزار حقایق ره برند. هر حست پیغمبر حسها شود، تا یکایک سوی آن جنت رود. حسها با حس تو گویند راز، بی زبان و بی حقیقت بی مجاز. کین حقیقت قابل تعویل هاست، وین توهم مایه تخییل هاست. آن حقیقت را که باشد از عیان، هیچ تعویلی نگنجد در میان. چون که هر حس بنده حس تو شد، مر فلک ها را نباشد از تو بود. چون که دعوی رود در ملک پوست، مغز آن کی بود قشر آن اوست. چون تنازع در فتد در تنگ کاه، دانه آن کیست آن را کن نگاه. پس فلک قشر است و نور روح مغز، این پدید است آن خفی زین رو ملغز. جسم ظاهر روح مخفی آمده است، جسم همچون آستین جان همچو دست. باز عقل از روح مخفی تر بود، باز عقل از روح مخفی تر بود. حس سوی روح زودتر ره برد، جنبشی بینی بدانی زنده است. این ندانی که ز عقل آکنده است، تا که جنبش های موزون سر کند. جنبش مصر را به دانش زر کند، زان مناسب آمدن افعال دست. فهم آید مر تو را که عقل هست، روح وحی از عقل پنهانتر بود. زان که او غیب است او زان سر بود. عقل احمد از کسی پنهان نشد، روح وحیش مدرک هر جان نشد. روح وحیی را مناسب هاست نیز، در نیابد عقل کان آمد عزیز. روح وحیی را مناسب هاست نیز، در نیابد عقل کان آمد عزیز. گه جنون بیند گهی حیران شود، زان که موقوف است تا او آن شود. چون مناسب های افعال خضر، عقل موسی بود در دیدش کدر. نامناسب می نمود افعال او، پیش موسی چون نبودش حال او. عقل موسی چون شود در غیب بند، عقل موشی خود کی از ای ارجمند. علم تقلیدی بود بهر فروخت، چون بیابد مشتری خوشبر فروخت. مشتری علم تحقیقی حق است، دایما بازار او بارونق است. لب ببسته مست در بیع و شری، مشتری بی حد که الله اشتری. درس آدم را فرشته مشتری، محرم درسش ندیو است و پری. آدم انبعهم به اسما درس گو، شرح کن اسرار حق را مو به مو. آنچنان کس را که کوته بین بود، در تلون غرق و بی تمکین بود. موش گفتم زان که در خواب که است جاش، خاک باشد موش را جای معاش. راه ها داند ولی در زیر خاک،
هر طرف او خاک را کرده است چاک. نفس موشی نیست الا لقمه راند، قدر حاجت موش را عقلی دهند. زان که بی حاجت خداوند عزیز، می نبخشد هیچ کس را هیچ چیز. گر نبودی حاجت عالم زمین، نافریدی هیچ رب العالمین. وین زمین مسترب محتاج کوه، گر نبودی نافریدی پرشکوه. ور نبودی حاجت افلاک هم، هفت گردون نافریدی از عدم. آفتاب و ماه و این استارگان، جز به حاجت کی پدید آمد عیان. پس کمند هست ها حاجت بود، قدر حاجت مرد را آولد دهد. پس بیفزا حاجت ای محتاج زود، تا بجوشد در کرم دریای جود. این گدایان بر ره و هر مبتلا، حاجت خود می نماید خلق را. کوری و شلی و بیماری و درد، تا از این حاجت به جنبد رحم مرد. هیچ گوید ناندهید ای مردمان، که مرا مال است و انبار است و خان. چشم ننهاده است حق در کور موش، زان که حاجت نیست چشمش بهر نوش. می تواند زیست بی چشم و بصر، فارغ است از چشم او در خاک تر. جز به دزدی او برون ناید ز خاک، تا کند خالق از آن دزدیش پاک. بعد از آن پر یابد و مرغی شود، چون ملایک جانب گردون رود. هر زمان در گلشن شکر خدا، او برآرد همچو بلبل صد نوا. کی رهانند مرا از وصف زشت، ای کنند دوزخی را تو بهشت. در یکی پیهی نهی تو روشنی، استخوانی را دهی سمع ای غنی. چه تعلق آن معانی را به جسم، چه تعلق فهم اشیا را به اسم. لفظ چون وکر است و معنی تابیر است، جسم جوی و روح آب سابیر است. او روان است و تو گویی واقف است، او دوام است و تو گویی عاکف است. گر نبینی سیر آب از خاک ها، چیست بر وی نو به نو خاشاک ها. هست خاشاک تو صورت های فکر، نو به نو در می رسد اشکال بکر. روی آب جوی فکرن در روش، نیست بی خاشاک محبوب و وحش. قشرها بر روی این آب روان، از ثمار باغ غیبی شد دوان. قشرها را مغز اندر باغ جو، زان که آب از باغ می آید به جو. گر نبینی رفتن آب حیات، بنگرن در جوی و این سیر نبات. بنگرن در جوی و این سیر نبات، آب چون انبه تر آید در گذر. زو کند قشر سور زوتر گذر، زو کند قشر سور زوتر گذر. چون به قایت تیز شد این جو روان، غم نپاید در ضمیر عارفان. چون به غایت ممتلی بود و شتاب، پس نگنجیدن در او الا که آب.